اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلسله مباحث مو درباره معاد بود، درباره قیامت بود که مو قیامت را باید فراموش نکنی. یک دو، مو باید مطابق کلام مولا که در خدمت شما قبلا هم گفتم که معاد خود مو باید اصلاح کنی. امروز میخوایم معنای ازی که اصلاح معاد چیست ایر مختصر در خدمت شما بیان مونم. واقعا نمیترسته که اگر مو معاد خور رست کدی و معاد خود طرفش توجه بدی، معاد خود که اصلاح کدی، بسیاری از کارها درست میشه. وقتی که مو معاد را که معنایش اصلاح یعنی ایه که ما 100% یقینی محکم داشته باشم که ما از دنیا مورم در یک دنیای وسیع ما اونجا حساب کتاب میدم. وقتی که ما در ازی کانسپت و در ازی فکر میخوایم زندگی کنم، دیگه اونجا رشوت دیگه نیه، دیگه اونجا حق مردم خوردو دیگه نیه. اونجا دیگه اگر تو کدیگو که شریک میشی، که تو شریک میشه در کاروبار، تو یک جوگاڑی که خود درست نمونی، جوگاڑ نمیزنی یا او را که بازی نمیدی، زنا دیگه اونجا در سوسایتی ختم میشه. خلاصه در منی سوسایتی آهسته آهسته گناه بسیار کم میشه، چون که انسان ها بر حال معصوم نیه، لذا گناه صورت میگیره. لیکن اگر مردم در فکر معاد خوب باشه، در فکر آخرت خوب باشه، در فکر حساب و کتاب باشه، در فکر یوم الدین باشه که او روزی که حساب کتاب میشه در غم ازو باشه، دیگه انسان حق زن خورا ضایع نمونه، دیگه انسان حق شوهر خورا ضایع نمونه. یعنی زنها دیگه حق شوهر خورا ضایع نمونه. اگر یک دختر عمرشی درو بالغ شده و متوجه شده، دیگه ای به حجاب در منی سرکا بر نموشه. اگر یک جوان بچه اگر بالغ شده 15 یا 16 سال رسیده، دیگه ای طرف ناموس مردم توغ نمونه. یک دکاندار دیگه گران فروشی نمونه، یک دکاندار دیگه ذخیره اندوزی نمونه، یک افسر دیگه رشوت نمخوره. خلاصه حقوق مردم و حقوق مردم ها و حقوق الناس در منی سوسایتی رعایت میشه. معاشره میشه معاشره یک گل گلزار، معاشره میشه یک معاشره بسیار پر امن. امروز اگر ما توخ کنی در منی سوسایتی مذهبی که اینها به ظاهر قیامت را شنیدن، به ظاهر معاد را شنیدن از علما یا کتاب خواندن، لیکن او محکم راسخ یا او یقین راسخ یا او یقین محکم منی وجود از نیست. اینها واقعا در منی پر وجود خو معاد را اصلاح نکده یا معاد را طرفش توجه نداده. به همزی خاطر معاد از اصلاح نیه. معاد که اصلاح نبود، معاشره منیشی به نظمی ایجاد میشه، معاشره مابینشی گناه زیاد میشه، معاشره منیشی فحشا و منکرات زیاد میشه. چرا؟ چون که ما خیال نمونه که ما از دنیا رفتنی هستم. پروردگار عالم مور توفیق بده که مود صحیح معنا معاد را طرفش توجه بدی، یقین خود روز بروز نسبت به آخرت زیاد کنی تا هم این دنیای ما خوب شونه، هم او دنیای ما خوب شونه، هم حقوق مردم رعایت شونه، هم یک جامعه یا یک سوسایتی بسیار خوب در ما داشته باشی و هم اونجی که میخوایی که خدا ملاقات کنی، انا لله و انا الیه راجعون، یعنی مطرف خدا در موری ملاقاتی از موقت خدا بسیار در خوب طریقه باید باشه. مو اگر میخوایی که اهل بیت در اونجا ملاقات کنی، روبرو شونی، مو باید معاد خود اصلاح کنی و گناه کسته کمتر کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.